خب میخوام یه همچین طرحی رو پیاده سازی کنم. من این طرح رو پاک میکنم. برای این کار میام از یک دایره استفاده میکنم، شیفت رو میگیرم، مثلا میگم که ابعادش باشه 6. بعد میام یک کپی ازش میگیرم، مجددا با کلید آلت میام اینجا، ابعادش میارم روی 3. چون این اتچ هم هست، در حالت عرض و طول خودش تغییر میده. واسه اینکه رنگاشون با هم تداخل نداشته باشه، من رنگش رو مثلا آبی در نظر میگیرم به این حالت. بعد میارم در مرکز ترازش میکنم به این صورت و مجددا با استفاده از دکمه آلت 2 تا دایره ازش ایجاد میکنم. عرضم به حضورتون که اینو میام اپسیتیشو میارم روی مثلا 33، میارم دایره رو قرار میدم و بعد دایره رو اندازش رو بزرگتر میکنم به این حالت تا وقتی که بچسبه به دایره بالایی. خب الان همچین طرحی رو من دارم. همش رو انتخاب میکنم و بعد در ادامه میام گزینه از قسمت پد فایندر گزینه منیوس فرانت رو انتخاب میکنم. یک بار دیگه کنترل زد بزنم. از این قسمت از مدیوس شیپ بیلدر رو انتخاب میکنم و بعد گزینه رو بر میدارم که به حالت سفید رنگ بشه. در قسمت بعدی میام یه مستطیل طراحی میکنم، از این قسمت استفاده میکنم و به این حالت با کشیدن این دایره هایی که در گوشه های مستطیل هست گوشه هاشو گرد میکنم. میام از قسمت پن تولز یک خط به موازات عمودی ترسیم میکنم، شیفت رو میگیرم، کلیک میکنم. بعد از قسمت پد فایندر این گزینه رو کلیک میکنم تا برش خورده بشه. میام اینجا یه مقدار میارمش بالا، مماسش میکنم، اپاسیتیشو میارم رو 47 مثلا که ببینم که به چه شکلی. یه مقدار کوتاه‌ترش هم میکنم بعد نیست. الان اوکی. همش رو انتخاب میکنم، میام این گزینه شیپ بیلدر رو انتخاب میکنم و بعد شروع میکنم به برش زدن. به این حالت این ورم از این ور برش میزنم، آلتو میگیرم، قسمت این ورم برش میزنم. الان اوکی هست. رنگش به هم ریخت، اصلا نگران نباشید، درستش میکنیم. میام به این حالت یه بیزی ترسیم میکنم، یه دایره ترسیم میکنم که این محدوده رو کامل بگیره. به این صورت یه مقدار شفافیتش رو بیشتر میکنم که بهتر ببینم. یه مقدار کوچیکترش هم کنم. الان خوبه. بعد از همین عیناً یه کپی میگیرم با استفاده از دکمه آلت، رنگش رو تغییر میدم به این حالت و این اپاسیتیشو میارم روی 100 و مجددا کپی رو روی خودش قرار میدم و سایزش رو یه مقدار از اینجا تغییر میدم به این حالت و بعد با استفاده از دکمه شیفت
دو تا دایره رو انتخاب از قسمت پثفایندر به این صورت برش میزنم. الان شروع میکنم به رنگ‌آمیزی. آلتو میگیرم، به این حالت خیلی هم خوب شد. الان حالا میام از قسمت گریدینت رنگی که میخوام رو روی سطحی که انتخاب شده انتقال میدم به این حالت و اینم به این صورت. یه همچین طرحی ایجاد میشه. امیدوارم از این آموزش نهایت استفاده رو برده باشید.